به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی زیبا و آرام بخش شروع میکنیم. انواع مدیتیشن، کندالینی و چاکراها، مجموعی از دانش ودایی هند، نوشته سو آمی ویشنو دو آناندا و ترجمه دکتر پروین بیات هستش که در زمستان 79 این کتاب به چاپ اولش رسیده و نشر نسل نواندیش در تهران این کتاب رو چاپ کرده. موضوع این کتاب مدیتیشن و مانترا هستش. امیدوارم که از این کتاب زیبا لذت ببرید و با من همراه باشید تا این کتاب رو کشفش کنید. ابتدا نوشته کوتاه پشت جلد کتاب رو برای شما میخونم و سپس کتاب رو با هم شروع میکنیم. از مشکل و رنج فرار کردن آن را طولانی تر و مشکل تر می کند و مشکل و رنج به صورت پیچیده تری در جای دیگری از زندگی ظهور خواهد کرد. باید به قلب مشکل و رنج رفت، از آن استقبال کرد، آن را پذیرا شد تا تمام شود. همچنان که حضرت مسیح بر روی صلیب دستهایش را به علامت آغوش باز برای پذیرا شدن از مشکلات باز نگه داشته است. از تعالیم بودیسم. معرفی کوتاهی در مورد نویسنده هستش. با توجه به اینکه کلمات هندی زیادی داره و اسامی هندی زیادی داره، من ترجیح میدم برای شما نخونم و از فصل اول مدیتیشن با مانترا این کتاب رو شروع کنم. مدیتیشن چیست؟ مدیتیشن سنت جهانی است که منشأ آن به هزاران سال قبل از ظهور تمدن امروز باز می‌گردد. دانش مدیتیشن به طور لاینقطع و دست نخورده‌ای پس از هزاران سال باقی مانده و در طی اینکه از نسلی به نسل بعد منتقل شده آزمایش‌های خود را پس داده است. باقی ماندن دانش یوگا پس از هزاران سال به دلیل کیفیت‌های سادگی، مردم پسند بودن و شکیبایی دانش است. مدیتیشن واقعی رهایی از پنجه‌های حواس پنجگانه و ذهنیات است. مفهوم مدیتیشن ماورایی بودن یا ترانسندنتال می باشد و این لغتی عام است که زیبایی مدیتیشن را ابلاغ می دارد. مفهوم مدیتیشن ترانسند کردن همه ترس‌ها، خواسته‌ها، امیال و احساسات منفی است. در نتیجه مدیتیشن مدیتیت کننده به آگاهی بالایی دست می‌یابد. در تجربه مدیتیشن مدیتیت کننده خود را با خود بزرگ که سرشار از سرور است یکی می‌بیند. در این تجربه ماورایی آگاهی در مورد جسم، ذهن یا دوئیت وجود ندارد و تجربه کننده با دانش و موضوع مورد تجربه یکی می شوند. تجربه ریشی دواتا چانداس. چرا مدیتیشن کنیم؟ بدون کمک مدیتیشن نمی توان به دانش مربوط به خود رسید. بدون کمک مدیتیشن بشر نمی تواند به سطح کمال و فرشته بودن خویش دست یابد. بدون کمک مدیتیشن فرد نمی تواند خود را از بند ذهنیات آزاد کند و به رهایی، فناناپذیری یا جاودانگی دست یابد. مدیتیشن تنها شاهراهی است که فرد را به رهایی می‌رساند. مدیتیشن نردبان اسرارآمیزی است که فرد را از زمین به بهشت، از اشتباه به حقیقت، از تاریکی به روشنایی، از درد به سرور، از بیقراری به صلح و آرامش، از جهالت به دانش و از فنا به زوال ناپذیری می‌رساند. سوامی شیواناندا و کتاب سرور الهی. من که هستم؟ هدف من از زندگی کردن چیست؟ چرا برخی از
انسان‌ها زندگی راحت‌تر و برخی زندگی مشکل‌تری دارند؟ از کجا آمدم و به کجا می‌روم؟ اینها سوالات کلاسیکی هستند که تقریباً همه انسان‌ها در مراحل مختلفی از زندگی با این سوالات روبرو می‌شوند. برای یافتن پاسخ این سوالات برخی از انسان‌ها در تمامی زندگی تلاش می‌کنند. برخی دیگر چنان گرفتار مشکلات روزمره زندگی هستند که فرصتی برای اندیشیدن به این سوالات برایشان باقی نمی‌ماند. برخی جواب این سوالات را می‌یابند و زندگیشان غنی و سرشار از رضایت است. مفهوم زندگی را می‌توان با رفتن عمیق به درون خویش دریافت. ولی کسانی که سخت گرفتار مسائل زندگی روزمره هستند به ندرت فرصتی می‌یابند که لحظه‌ای توقف کنند و به آنچه که در درونشان می‌گذرد نظر بیفکنند. این افراد به ندرت متوجه هستند که ذهن به طور دائم توسط آنچه که از راه حواس پنجگانه دریافت می‌شود بمباران می‌گردد و این بمباران ذهنی ادامه می‌یابد تا زمانی که به دلایلی فرد متوجه گردد که چاره‌ای جز توقف نیست و باید توجه نماید که چه بر زندگیش می‌گذرد. مدیتیشن تمرینی است که توسط آن فرد به طور دائم ناظر بر ذهن خویش است و بدین وسیله از آنچه که در درونش می‌گذرد آگاه خواهد بود. منافع مدیتیشن: قطعه‌ای از آهن را روی شعله‌های آتش بگذارید. قرمز آتشین می‌شود. از روی شعله‌های آتش بردارید. سرد می‌شود و رنگ قرمز خود را از دست می‌دهد. اگر می‌خواهید آهن را همواره سرخ نگه دارید، باید آن را همواره در آتش نگه دارید. به همین ترتیب اگر می‌خواهید تا ذهن را همواره در آتش مربوط به عقل و دانش الهی نگه دارید، باید آن را همواره در تماس با آتش مربوط به دانش الهی نگه دارید و این به کمک انجام مرتب مدیتیشن میسر خواهد بود. اگر طالب عقل الهی هستید، بایستی به طور پیوسته جریان آگاهی الهی را برقرار نگه دارید. اگر بتوانید بر اثر تمرین منظم خود را قادر سازید که روزی نیم ساعت تا 40 دقیقه، 1/4 ساعت تا 20 دقیقه صبح قبل از صبحانه و 1/4 ساعت تا 20 دقیقه عصر قبل از شام مدیتیت کنید، از صلح و آرامش و قوت روحی برخوردار خواهید شد. با توجه به اینکه در طی روز با انسان‌های مختلف از طبقات مختلف سر و کار دارید، اگر طالب آرامش هستید، صلح، آرامش و قوت را از طریق مدیتیشن به دست آورید. به این طریق نگرانی و مشکلی نخواهید داشت. سوامی شیوا ناندا از کتاب تمرین یوگا: با انجام مدیتیشن ترس‌ها و من جمله ترس از مرگ که غالب انسان‌ها دارند از بین می‌رود. زیرا انسان در می‌یابد که مرگ فقط از دست دادن فرم و نام می‌باشد. هرچه فردی به اسم و فرمی که دارد وابسته تر باشد، ترس از مرگ در او بیشتر است. با انجام مدیتیشن از وابستگی فرد به اسم و فرمش تدریجاً کاسته می‌شود تا بالاخره این وابستگی از بین می‌رود و ترس از دست دادن غالب که همه به آن وابسته ایم از بین می‌رود و این تجربه درونی که فناناپذیر و جاودانه هستیم تحقق می‌پذیرد. برای توضیحات بیشتر به کتاب تکنیک ماها یوگا ترجمه همین مترجم و انتشارات نسل نواندیش مراجعه شود. کسانی که به طور منظمی مدیتیت می‌کنند شخصیتی پرجاذبه و فعالی می‌یابند و کسانی که در تماس با این افراد قرار می‌گیرند تحت تاثیر شادی، صحبت نافذ، چشم‌های درخشان، بدن سالم و انرژی بی‌پایان آنها واقع می‌شوند. همانطور که دانه‌های نمک با وارد شدن در آب حل می‌شوند و در تمام آب پخش می‌گردند، اورای روحانی
مدیتیتور نیز در ذهن دیگران نفوذ می‌کند و انسان‌ها از مجاورت با مدیتیتورها احساس شادی، آرامش و قوت می‌نمایند. از سخنان مدیتیتورها الهام می‌گیرند و در مجاورت با مدیتیتورها ذهنشان خلاق می‌شود. یوگی‌های پیشرفته‌ای که در غارهای هیمالیا به سکوت نشسته‌اند، چنان کمک اساسی را به صلح جهان می‌کنند که هیچ ناطق زبردستی نمی‌تواند میلیونم آن اثر را به وجود آورد. همچنان که ارتعاشات صوتی در فضا پخش می‌شود، ارتعاشات روحانی ایجاد شده بر اثر مدیتیشن نیز تا ابعاد بی‌نهایت سفر می‌کند و صلح و آرامش و قدرت را برای هزاران نفر به ارمغان می‌آورد. اگر در همه دنیا به دنبال رضایت بگردید، آن را نخواهید یافت، زیرا ذهن فقط با رفتن به درون به رضایت دست می‌یابد. در مدیتیشن پیشرفت تدریجی است. زندگی در غرب به صورت کامپیوتری و ماشینی درآمده است و در همه موارد انسان‌ها نتایج سریعی را انتظار دارند. نتایج مدیتیشن به راحتی حاصل نمی‌شود. یک درخت زیبا به آهستگی رشد می‌کند. باید منتظر شکوفه‌ها و رسیدن میوه‌ها باشیم تا طعم شیرین نهایی را تجربه کنیم. به همین ترتیب نیز شکوفه‌های مدیتیشن که آرامش و صلح است غیر قابل توصیف میباشد و به درون هستی ما نفوذ مینماید. میوه مدیتیشن که سرور مربوط به آگاهی مطلق است نیز غیر قابل توصیف است، زیرا فرد خود به سرور تبدیل می شود. تمرین تمرکز. کنترل بر ذهن برای انسان کار آسانی نیست. برای غلبه بر ذهن بایستی فرد طبیعت ذهن و طرز کار آن را بشناسد تا بتواند بر آن غلبه نماید. طبیعت ذهن سرگردان بودن است، همچنان که طبیعت میمون از شاخی به شاخ دیگر پریدن است و تا زمانی که ذهن در هیجان و آشفته است و غیر قابل کنترل می باشد، از شادی واقعی مربوط به خود بزرگ نمی تواند لذت ببرد و تجربه این شادی برایش غیر ممکن می باشد. کنترل ذهن و افکار از مشکلات بشر می باشد. اگر بشر بتواند بر ذهن خویش غلبه کند، به آزادی و قدرت دست یافته است و سلطان جهان می باشد. کتاب غلبه بر ذهن. دانشمندان اظهار داشتند که فرد عادی از بیش از 10% از قدرت ذهنی خود استفاده نمی نماید و بقیه ذهن مانند کوه یخی به طور بلا استفاده در زیر باقی مانده است. با استفاده از تمرین‌های مدیتیشن دروازه‌ای به این منابع پنهانی گشوده می شود و بهره برداری از این گنج‌های پنهانی آغاز می گردد، زیرا قدرت‌های ذهن بی نهایت و غیر قابل تصورند. پایه‌های مدیتیشن موفق. راه مدیتیشن که از 4 طریق راجا یوگا، کارما یوگا، جنانا یوگا و باکتی یوگا ریشه می‌گیرد، راه مقدسی است. در این دانش مخلوطی از دانش، مذهب، فلسفه، روانشناسی و سلامت در هم آمیخته‌اند. بشر قرن‌ها و اعصار متمادی و هزاران سال است که دانش مدیتیشن را مورد استفاده قرار داده است. در این دانش همه چیز بر اساس دیسیپلین خاص و تمرین منظم و مداوم قرار دارد. در دانش یوگا، تنفس خاص، پرانایاما، تمرین‌های بدنی خاص یوگا، آرامش بخشیدن خاص، تغذیه خاص و مثبت فکر کردن، پایه‌های مدیتیشن موفق را تشکیل می‌دهند. در کسانی که تصمیم جدی برای رهایی دارند، رفتار صحیح، بدن سالم، تنفس منظم و کناره‌گیری از حواس پنجگانه از اصول اولیه می باشد. 8 اصل راجا یوگا که قدم‌های تدریجی به سوی موفقیت هستند، عبارتند از
یاما یعنی پرهیزکاری. نیاما یعنی توضیح نداده. آسانا حرکات بدنی. پرانایاما کنترل تنفس. پراتیاهارا باز گرفتن و پس زدن حواس پنجگانه. دهارانا تمرکز. دایانا مدیتیشن. سامادی مرحله‌ای که ذهن به آگاهی مطلق رسیده است. 5 مورد اول پایه‌های تمرکز را تشکیل می‌دهند. 1. یاما شامل یک سری از اوامری است که مشابه با 10 فرمان حضرت موسی میباشد. این اوامر عبارتند از صدمه نرساندن به موجودات جاندار، گفتار و کردار صادق و پاک، همچنان که زرتشت گفته است گفتار نیک، پندار نیک، کردار نیک، که مسلماً اگر پندار نیک باشد گفتار و کردار نیز نیک خواهد شد. ندزدیدن که شامل ندزدیدن از کار و طمع کار نبودن نیز می باشد. تصفیه کردن و تسعید انرژی سکسی. 2. نیاما که شامل نظافت بدن و محیط اطراف، رضایت و خوشنودی از آنچه که خداوند داده است و سپاسگزار بودن از شرایط موجود. خدایا راضیم به رضای تو. کنترل حواس پنجگانه. مطالعه کتاب‌های روحانی. تسلیم شدن به خواسته‌های الهی. خداوندا مرا آن ده که آن به. شعر حافظ. مجموعه یاما و نیاما موجب ایجاد خصوصیات اخلاقی و رفتاری بالایی خواهد شد. بر اثر یاما و نیاما ذهن تصفیه شده و برای مدیتیشن عمیق آماده می‌گردد. 3. آسانا حرکات بدنی. وجود بدن قوی و سالم نیز برای سالک ضروری است و چنانکه گفته‌اند عقل سالم در بدن سالم است. برای ذهن باثبات بدن محکمی نیز لازم است. به عنوان مثال برای کسی که از درد زانو یا درد پشت رنج میبرد راحت نشستن برای مدیتیشن میسر نمی باشد. برای آنکه فرد در طی مدیتیشن تجربه ماورایی را داشته باشد ضروری است که بدن را فراموش نماید و در صورتی که رنج و درد بدنی موجود باشد چون این تجربه میسر نیست. همچنین برای گذراندن تجربیات و پدیده‌های ذهنی و تغییرات ذهنی که در طول تمرین پیش می‌آید بایستی سیستم عصبی قوی بوده باشد تا کشش کافی برای گذراندن این قبیل تجربیات را داشته باشد. همچنین ممکن است که در طی مدیتیشن تجربیات منفی و کهنه را بیابند و در مواردی نادر نیز فرد این خاطرات را به صورت مجسم ببیند. فرد ضعیف ممکن است از ادامه تمرین سر باز زند در حالی که افراد قوی پایداری می‌کنند و با این جلوه‌های ضمیر ناآگاه مقابله می‌نمایند. بدیهی است که با ادامه مدیتیشن این بارهای منفی انباشته شده در ناآگاه یا خستگی‌ها مانند زباله‌هایی که توسط جارو جمع شده باشند به دور ریخته می‌شوند و به خارج از وجود فرد رانده شده و وجود فرد روز به روز پاکتر، مصفاتر و مسکن زیباتری خواهد داشت. تمرین تمرکز و مدیتیشن فقط در صورت وجود ذهن و جسم سالم عملی است. آسانا حرکات بدنی بدن و سیستم عصبی را قوی و قابل انعطاف نگه می‌دارد و جریان انرژی حیاتی در بدن را بلامانع می‌سازد. 4. پرانایاما یا کنترل تنفس. کنترل تنفس نیز مانند آسانا بسیار مهم میباشد. به خاطر بیاورید که وقتی میخواهید صدای بسیار آهسته و ضعیفی را بشنوید و تمرکز میکنید تنفس متوقف میشود. ذهن و نفس مانند دو روی یک سکه از هم جدایی ناپذیر هستند. وقتی ذهن آشفته است تنفس نامنظم می شود. وقتی تنفس آرام است ذهن آرام می شود.
پرانایاما روش یوگیان برای کنترل تنفس می باشد و به منظور ثبات بخشیدن و آماده کردن ذهن برای تمرکز از این روش استفاده می شود. 5. پراتیاهارا، کنارگیری از حواس پنجگانه. برای کاستن از جریان‌های خارجی و اتلاف انرژی‌های ذهنی، حواس پنجگانه را باید مهار نماییم. 1/4 از انرژی ما برای هضم غذاها مصرف می شود و انسان‌ها غالباً غذا را برای لذت چشایی مصرف می کنند و به کیفیت غذاها آنچنان اهمیتی نمی دهند. راه درست در این زمینه پیروی از تغذیه گیاهی و سالم با استفاده از سبزیجات و میوه‌جات می باشد. انواع حبوبات و دانه‌ها همراه با بادام، گردو، فندق و شیر و لبنیات احتیاجات بدن را کاملا تأمین می نمایند. همچنین مقدار زیادی از انرژی ذهنی و جسمی صرف صحبت‌های غیر ضروری می شود. کنترل زبان و یاد گرفتن تجربه سکوت بسیار ضروری است. حداقل برای 1 تا 2 ساعت در روز از این تجربه استفاده نمایید و به تدریج به این مدت بیفزایید. پراتیاهارا با کنترل حواس پنجگانه نوعی روزه گرفتن ذهن می باشد. ذهن وابستگی‌های زیادی با حواس پنجگانه پیدا کرده است که به طور غیر سالمی ذهن را تغذیه می نمایند. حواس پنجگانه بدون همکاری ذهن تجربه ای را ابلاغ نمی نمایند. در پراتیاهارا از تماس حواس پنجگانه با آنچه که غیر ضروری است جلوگیری می شود. به عنوان مثال، اگر موسیقی یا برنامه تلویزیونی موجب آشفتگی ذهن می شود، باید بلافاصله آن موزیک یا برنامه تلویزیونی قطع شود. متاسفانه اغلب افراد توجهی به این امر مهم ندارند و نمی‌دانند که با نگاه کردن به برنامه‌ها و فیلم‌های غیر سالم یا وحشتناک و گوش دادن به برنامه‌ها یا موزیک‌های ناسالم چه لطمه بزرگی را به سلامت جسم و روان خود وارد می‌آورند. با کناره گرفتن ذهن، حواس پنجگانه نیز کناره می‌گیرند. برای واضح نشان دادن این نوع کنترل، تمرین تمرکز زیر را که یونی مودرا می باشد انجام دهید. به کمک انگشتان 2 دست، چشم‌ها، بینی، دهان و به کمک شست‌ها 2 گوش را بپوشانید. با این ترتیب اعضایی را که موجب تفرقه خاطر می شوند مسدود کرده اید. با این ترتیب توجه از خارج آزاد می شود و آنچه باقی می ماند اصوات درونی یا آناهاتا خواهد بود. پس از پیشرفت و موفقیت نسبی در 5 مورد فوق، فرد برای تمرین تمرکز آماده است و تمرکز خود مقدمه است برای مدیتیشن و سامادی. تمرین فقط شامل 1 یا 2 ساعت نشستن در اتاق آرامی نیست، بلکه تمام جنبه‌های زندگی را به نحوی که گفته شد شامل می شود. مانترا چیست؟ مانترا انرژی پنهانی است که در لفاف صدایی پیچیده شده است. در تانترای هندو کلمه، صوت و مانترا اجزای لاینکف از فلسفه تکاملی می باشند. ارتعاشات مانترا یا صدا مستقیما بر روی چاکراها یا مراکز انرژی در بدن اثر می‌گذارند و در نتیجه موجب ثبات ذهن شده و سکون را در طی مدیتیشن به وجود می‌آورند. هر مانترا در درون ارتعاشات قدرتی را پنهان دارد. با تمرکز و تکرار هر مانترا انرژی موجود در آن استخراج می‌شود و فرم می‌گیرد. از طریق جاپا یا مانترا یوگا از قدرت موجود در مانترا به منظور خاصی استفاده می شود. هر مانترا از مخلوطی از صداها که از 50 حرف از الفبای سانسکریت مشتق می شوند ساخته شده است. زبان سانسکریت را به عنوان
دیواناگاری یا زبان خدایان شناختند. سیچ های باستانی که به درجات بالای آگاهی دست یافته بودند، از انرژی نهفته موجود در صداها به خوبی مطلع بودند و از مخلوط اصوات برای ایجاد ارتعاشات خاص استفاده می‌کردند، به طوری که مصطلح است این ارتعاشات می‌تواند کوه‌ها را جابجا کند. یکی از تئوری‌های ساختن پیرامیدها یا اهرام این بوده است که مصریان اولیه بر اساس استفاده از ارتعاشات صوتی قادر بودند صخره‌های بزرگ با ابعاد بسیار حجیمی را جابجا کنند. اینکه آیا چنین شاهکاری مربوط به کنترل صداست را دانش معاصر هنوز پاسخ نگفته است. با این همه شک نیست که صوت اثرات قطعی و پیش‌بینی شده ای را بر جسم و روان انسان باقی می‌گذارد. مثال واضح در این مورد اختلاف بین موزیک کلاسیک و جاز می باشد. موزیک کلاسیک موجب آرامش می شود، در حالی که موزیک جاز موجب تهییج حواس می گردد. در سطوح ظریف‌تر آگاهی از مانتراهای مختلف به منظورهای خاصی استفاده می شود. مهمترین اختصاصیت مانتراها این است که موجب تمرکز ذهن بر روی قدرت مطلق می شوند و انرژی روحانی را در چاکراهای بدن آزاد می کنند. مانترا وسیله است برای ارتباط فرد با خود بزرگ. صوت به عنوان انرژی. در تئوری یوگی ها فکر، فرم و صوت همه یکی هستند. همچنان که بخار، آب و یخ هر سه دارای یک طبیعت می باشند. فکر، فرم و صدا جنبه‌های مختلفی از طول موج خاصی هستند. به عبارت دیگر انرژی ارتعاشی واحدی هستند که در طی گذشتن از سطوح مختلف آگاهی به وجود می‌آیند. استفاده از زبان موجب تجزای فکر به کلمات می‌شود و با شنیدن کلمات مجدداً در ذهن شنونده به فکر تبدیل می‌شود. زبان‌ها معمولاً نارسا هستند، به طوری که اگر جمله‌ای را از زبانی به زبان دیگر ترجمه کنند و مجدداً همان جمله را از زبان دوم به زبان اصلی برگردانند، معمولاً ایده‌ای بسیار متفاوت و بدور از ایده اولیه حاصل می‌شود. صوت و فکر در دو انتهای 4 مرحله اساسی قرار دارند که صوت در یک انتها و فکر در انتهای دیگر طیف واقع شدند. 4 مرحله عبارتند از: مرحله اول، ویکاری. این مرحله واقعی ترین مرحله تفکر است. در این مرحله فکر به اسم و فرم دلالت می کند. نام همان موج فکری است و این دو از هم جدا نیستند. وقتی نام گربه تلفظ می شود، فرم گربه به چشم می آید و برعکس، با دیدن گربه نام آن به خاطر می آید. با این همه هرچه نامی تخیلی تر باشد، مثلا نام خدا، به نظر آوردن آن مشکل تر است. مرحله دوم، ماتیما. در این مرحله گوینده یا نویسنده فکر را به صورت کلمات ارائه می دهند. این کلمات توسط شنونده به فکر تبدیل می شود. در این حال ذهن شنونده با افکار خاصی مغشوش می باشد. با این جهت است که فرستادن افکار به صورت کلمات معمولاً موجب سوء تعبیر و گمراهی می شود. شاید یکی از دلایلی که ادیان شاخه‌های مختلف پیدا کردند و یا آنچنان که باید موفق نبودند نیز عدم درک صحیح از پیام‌ها بوده است. برگزیدگان از سطوح آگاهی بسیار بالای خود صحبت کردند و دریافت کنندگان با سطوح آگاهی معمولی خود دریافت داشتند. به قدر دانش خود هر کسی کند ادراک. شعری از حافظ. مرحله سوم، پاشیاناتی یا صدای قابل رؤیت. مرحله سوم تلپاتی می باشد که فرد می تواند فرم فکری را حس نماید. این مرحله کیهانی است و در این سطح همه افکار صرف نظر از زبان یا ملیت شکل می گیرد. تجزایی بین فکر، نام و فرم وجود ندارد.
همانطوری که اگر افرادی از ملیت‌های مختلف به گل واحدی نگاه کنند، فکر مشابهی را در مورد آن گل در سطح غیر کلامی تجربه می‌نمایند. در مرحله تلپاتی فکر می‌تواند به هر جایی در یک لحظه سفر کند. مرحله چهارم، مرحله پارا. مرحله چهارم بالاترین مرحله است و این مرحله ترانسندنتال میباشد. این مرحله از طول موج خاصی ساخته شده و بالاتر از هر نام و فرمی میباشد. مرحله پارا مرحله غیر متغیر و ریشه تمام زبان هاست و انرژی خالص شاکتی می باشد. مرحله چهارم به سابدا برهمان مربوط می شود که ارتعاش الهی است و همه را به هم پیوند می دهد. در مرحله ترانسندنتال همه چیز در هم ادغام می شود. این مرحله فکر یا ارتعاش که در طی مدیتیشن قابل دسترسی است را اصطلاحاً خدا می نامند. تکرار مدیتیشن جاپا موجب هدایت فرد از پایین ترین مرحله به بالاترین مرحله می شود. خب ما تا ابتدای مدیتیشن از طریق تکرار مانتراها و فلسفه تئوری پیش رفتیم و دیگه زمان به من اجازه نمیده که این کتاب زیبا رو که حدوداً 100 صفحه هست برای شما بتونم بخونم. امیدوارم از اینکه این کتاب رو شنیدید و انواع مدیتیشن ها رو میتونید متوجه بشین. برای خودتون این کتاب رو تهیه کنین و تا انتها بخونین و لذت خوندنش رو به خودتون هدیه بدید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.